بسم الله الرحمن الرحيم. دال دو پیش دون، دال دو پیش دون، دال دو پیش دون. قاد زبر قن، قاد زبر قن، قاد زبر قن. قاد زیر قن، قاد زیر قن، قاد زیر قن. قاد پیش قن، قاد پیش قن، قاد پیش قن. راد زبر رن، راد زبر رن، راد زبر رن. راد زیر رین، راد زیر رین، راد زیر رین. راد پیش رن، راد پیش رن، راد پیش رن. نون به زبر نن، نون به زبر نن، نون به زبر نن. نون دو زیر نین، نون دو زیر نین، نون دو زیر نین. نون دو پیش نون، نون دو پیش نون، نون دو پیش نون. لام دو زبر لن، لام دو زبر لن، لام دو زبر لن. لام دو زیر لین، لام دو زیر لین، لام دو زیر لین. لام دو پیش لون، لام دو پیش لون، لام دو پیش لون. واد دو زبر وان، واد دو زبر وان، واد دو زبر وان. واد دو زیر وین، واد